ما پارسی هستیم نه ایرانی. قبلا میگفتن ما آریایی هستیم، عرب نمیپرستیم، یا ما آریایی هستیم، مسلمان نیستیم. جدیدن دارن میگن ما پارسی هستیم، مثلا ایرانی نیستیم و شعار نویسی میکنن رو در و دیوارو از این حرفا. و میدونید از کجا شروع شد؟ از اون شبی که شب عاشورای معروف که رهبر انقلاب وارد حسینه امام خمینی شدن بعد از چند روز غیبت و به محمود کریمی گفتن که ای ایران بخون. از اون روز اینا دارن میگن ما اصلا ایرانی نیستیم، ما پارسی هستیم. شاید تو نگاه اول بعضیاتون بگین که خب شعار جذابیه، چه مشکلی داره، ما پارسی هستیم ایرانی نیستیم. اما بهتون بگم که تهش تجزیه است. چرا؟ چون وقتی شما میگیم ما پارسی هستیم ایرانی نیستیم، یعنی قوم‌های ترک و لر و کرد و بلوچ و ترکمن و تات و مازنی و گیلکی و کرمانج و همه اینها به کنار، فقط پارس. همیشه نجات پرستی با نفرت شروع نمیشه، گاهی هم با حرفای قشنگ و جذاب و گوگولی شروع میشه.